دوستان درود بر شما. همونطور که می‌بینید پشت سر من یک کلیسای خیلی قشنگ هستش در یک محوطه خیلی سرسبز و عالی که در چند قدمی منزل ماست. امروز دوشنبه است و پنجشنبه که در واقع میشه آخرین پنجشنبه نوامبر، مصادف با جشن شکرگزاری یا تانکسگیوینگ. و خیلی جالب بود که دیروز بعد از ظهر که یک شنبه بود ما رفتیم در یک ایونتی یا یک برنامه شرکت کردیم که به واسطه دانشجوهای یک مدرسه دبیرستان برگزار شده بود برای جمع‌آوری کمک‌های نقدی به در واقع خانواده هایی که بخوان برای همین برنامه عید برای بچه هاشون چیزی بخرند و اینها بتونن یک کمک هزینه‌ای داشته باشن و اینا اومده بودن یک سالن ورزشی رو اجاره کرده بودن، با این مربیای زومبای باشگاه اطراف ارتباط برقرار کرده بودن و خلاصه ما هم که جزو ورزشکارا بالاخره یه جورایی هستیم رفته بودیم. حدود 200 نفر آدم، هم یک ساعت خیلی خوبی رو داشتیم، هم خب به هر حال یه عالمه پول جمع شد. بعدش که من اومدم خونه یه دوشی گرفتم، خانمم گفتش که اینجا هم یه مراسمی هست برای دعای شکرگزاری و همه جور مذاهب و همه جور عقیده و چیزی هم آزاده، این هر سال میان این کارو میکنیم. گفتم خب بریم و اینا اومدن به ترتیب از ملیت ها و زبان های مختلف شروع کردن به رسم خودشون، یه مناجاتی رو اونجا خوندند و موسیقی برگزار بود و خیلی جالب بود. و شهردار در واقع این شهر وینا اومد صحبت کرد در رابطه با شکرگزاری که ما از چه چیز ممنونیم. من این صحبتایی که میکنم ایشون داشت میگفت، دارم نقل قول میکنم. یه خانومی به عنوان شهردار وینا اومد و داشت اینجوری صحبت میکرد، میگفت ما ممنونیم، شکر میکنیم به خاطر که امنیت داریم، شکر میکنیم به خاطر اینکه خیابون تمیز داریم، شکر میکنیم به خاطر اینکه بهترین سیستم آموزشی رو برای بچه هامون داریم، شکر میکنیم به خاطر اینکه بهترین دانشگاه ها رو داریم، شکر میکنیم به خاطر اینکه بهترین مراکز درمانی رو داریم اینجا. بله، در ادامه اومدن گفتن که خب حالا هر کسی بیاد عنوان کنه که برای چی ممنونه. تقریبا یه 30-40 نفر هر کی میگفت من به خاطر فامیلیم، همه میگفتن ما ممنونیم، قدردانیم، we are so grateful یا appreciate. و یکی میگفت به خاطر جامعه‌ام، یکی میگفت به خاطر ملتم، یکی میگفت به خاطر سلامتیم، یکی میگفت به خاطر نمیدونم کارم، یکی خلاصه هر کسی از تو جمعیت پا میشد یه عبارتی رو میگفت و بقیه همه با هم دیگه میگفتن ما هم ممنونیم. و این مراسم خیلی روال قشنگی داشت و چقدر خوبه که آدما بتونن یه وقتایی در واقع قدر نعمت‌هایی که دارن رو بدونند و براش ارزش قائل باشند و عنوان بکنن. و به همین ترتیب ایشون داشت قدردانی ها رو میگفت من در چند ماه گذشته مأموریتی 2 ماه به شکل والنتیر یعنی داوطلب رفتم در کنیا. میگفت اونجا که رفتم هیچ بدون پول البته ها، به عنوان داوطلب. گفت اونجا که رفتم اینا حدود 3 کیلومتر باید پیاده از خونه‌شون میرفتن به یه جایی که این مشک آب یا این بانکه آب رو ببرن اونجا بتونن آب آشامیدنی جمع کنن و بتونن این رو بیارن تا خونه‌شون. تقریبا 1.5 ساعت راه بود که بتونه 20 مثلا یه بانکه آب رو یه خانم خونه‌داری حمل کنه بیاره و به خاطر اینکه پر از میکروب و به هر حال باکتری و اینها هست اونا رو باید بجوشونه و بعد بتونه بخوره. میگه ما شکر میکنیم به خاطر این، شکر میکنیم به خاطر اینکه ملت‌های مختلف اینجا آزادی بیان دارن، آزادی مذهب دارن، میتونن بیان در یه همچین مراسمی خیلی مرتب به زبان و عقیده خودشون ابراز شکرگزاری بکنن و این به هر حال یک
خاطره خیلی خوبی بود برای من که من دوست داشتم راجع به تانکسگیوینگ و این شکرگزاری برای شما این رو تعریف بکنم. این خاطره فندرس یه فیلم کوتاه تقریبا 40 ثانیه‌ای هم از داخل مراسم دیشب هست، با موبایل گرفتم که اونم در ادامه میبینید که چطور موسیقی و روح کار گروهی که به شکل کور اومده بودن از یه بچه 5-6 ساله بگیرید تا یک پیرزن 95 ساله با هم داشتن توی دستگاهی، در یک دستگاه موسیقی. خود کشیش داشت ترومپت میزد، یکی پیانو میزد، یکی رهبر ارکستر بود و اینها داشتن این مراسم دعا و نیایش رو با هم اجرا میکردن که خب به هر حال برای من یه چیز بسیار جالب و دلانگیز بود و همین دیگه. این یه تعریفی بود از تانکسگیوینگ که دوست داشتم برای شما توی گزارش تهیه کنم. شاد باشید تا خاطره و گزارش دیگه. بدرود.